مسئله 405. تو این سوال یک سیستم تعلیق اتومبیل رو داده و صورت سوال در نهایت میگه نیرویی که به پینه آ وارد میشه رو محاسبه کنید. خب برای اینکه نیرویی که به پینه آ وارد میشه رو محاسبه کنیم، من میام این سیستم تعلیق رو به اصطلاح اول جدا میکنم و بعد قسمت به قسمت مسئله رو روش اجرا میکنم. نگاه کنید، یک قسمتی داره تحت عنوان شاسی که این تیکه هست، این تیکه که من با رنگ قرمز مشخصش میکنم. این قسمت رو من جدا بکنم. ابتدا این قسمت به این شکل، این تیکه قسمت شاسی که من جداش کردم، صورت سوال میگه که وزن این قسمت شاسی 40 کیلوگرم. پس ما یک وزن 40 کیلوگرمی یا 40 ضرب در 9.8 اینجا داریم. ضمناً میگه که وزن هر قسمت از اتصالات به تایر، یعنی این تیکه، نگاه کنید این تیکه‌ای که اینجا ترسیم میشه و البته عین همین تیکه رو ما این طرف هم داریم دیگه، اینها دوبل هستن، دوتا هستن. من یکی از این قسمت ها رو بکشم، این هم به این شکل و این قسمت تایر. خب این هماره این تیکه. یه قسمت دیگه هم شبیه همین داره دیگه. میگه وزن این قسمت ها هم با اتصالاتشون مقدارش هست 35 کیلوگرم که تو فاصله 680 تا از مرکز خط هست. پس از اینجا اگر 680 تا بریم جلو یه وزن 35 کیلوگرمی داریم. خب 680 کل 750 کلش هست. 750 منهای 680 من بکنم 750 منهای 680 میشه 70 تا. پس وزن 35 کیلوگرمی اینجا هست 35 ضرب در 9.8 که فاصلش چقدر هست؟ فاصلش هست 70 میلیمتر. 70 میلیمتر تا وسط تایر دیگه، تا اینجا 70 میلیمتر است. خب البته دو تا از این 35 کیلوگرمی ها هست دیگه، یکی هم سمت چپ داریم. خب این دو تا قسمت از صورت سوال دیگه چی میگه؟ میگه که اگر یک نیروی 12 کیلو نیوتنی به فریم یا به شاسی وارد بشه، پس اینجا ما یک نیروی 12 کیلو نیوتنی هم خواهیم داشت که مربوط میشه به وزن فرض کنیم اتاقک ماشین یا تجهیزاتی که بهش متصل. خب حالا میگه که مقدار نیرو توی پین آ محاسبه کنید. خب قبل از اینکه مقدار نیرو توی پین آ محاسبه کنم، پین آ اینجا هست، یه پین آ اینجا داریم و متناظرش اینجا هست و ضمناً این نقطه هم داریم به خاطر اون یکی به اصطلاح تایری که وجود داره. خب من برم نیروها رو روی شاسی و روی فریم و روی این قسمت سیستم تعلیق بذارم. تو پین آ، توی نقطه آ ما یک نیرو به این شکل خواهیم داشت، یک نیرو رو به بالا بگذاریم اینجا، بعد اینجا هم خب متناظرش رو خواهیم داشت. اگر نیرو به بالاست اینجا بایستی رو به پایین نیرو بگیریم. خب اسم این نیرو رو من گذاشتم آ که صورت سوالم همین مقدار نیروی آ رو از ما میخواد. دیگه چی داره؟ بین این فریم و این تایر یک فنر قرار داره. پس اینجا ما یک نیروی اس رو بذاریم F مثلا S، یک نیرو هم این طرف داریم FS و خب یک نیرو هم اینجا خواهیم داشت، اسمش رو بذاریم FS، عکس العمل فنر FS. خب دیگه چی داریم؟ خب خود تایر هم با زمین یک نیرو داره، اسمش رو بذاریم نیروی P که تایر با زمین عملا ارتباط برقرار میکنه. خب این هم نیروی P. صورت سوال مقدار نیروی آ رو از ما میخواد. اگر من بیام توی این قسمت در از تایر و اتصالات بخوام گشتاور بنویسم، اینجا ما سه تا مجهول داریم. نیروی آ رو داریم، نیروی FS یا نیروی فنر رو داریم و نیروی P رو داریم و خب مسئله حل نمیشه. ابتدا من بیام نیروی P رو حساب میکنم. ببینید اگر برای کل مجموعه
من بیام و سیگما Fy برابر با 0 بنویسم. ببینیم چی میشه. کل مجموعه روی این دوتا تایر ایستاده دیگه. خب کل مجموعه چی هست؟ یه وزن 40 تایی رو به پایین داشتیم که مربوط به فریم بود. یه وزن 35 تایی، دو تا وزن 35 تایی در اصل داشتیم رو به پایین به خاطر وزن این اتصالاتی که به تایر وصله و وزن خود تایر. این ضرب در 9.8. یک نیروی L هم رو به پایین داشتیم، کل نیرویی که از اتاقک اومده بود. پس به اضافه 12,000 نیوتن میکنم و خب دوتا تایر داریم دیگه. دوتا تایر هم دوتا نیرو داره رو به بالا، مساوی با 2p قرار میدم و میتونم مقدار نیروی p رو یا مقدار نیروهایی که به تایر وارد میشه رو پیدا بکنم. میشه 40 به اضافه دوتا 35 تا 70 تا ضرب در 9.8 به اضافه با 12,000 پی میشه 13.1 کیلو نیوتن. 13.1 تقسیم بر 2 هم بایستی بشه، تقسیم بر 2 میشه 6 و تقریبا نیم. پس پی میشه 6.5 کیلو نیوتن تقریبا. خب حالا من اگر بیام توی قسمت شاسی حول نقطه S که محل فنر باشه گشتاور بگیرم، اسم این نقطه رو بذاریم S. چرا حول این نقطه گشتاور میگیریم؟ به خاطر اینکه نیروی فنر از بین بره. حول نقطه S گشتاور بگیرم، پس می نویسم سیگما M حول نقطه S برابر با 0. خب ببینیم چی داریم. گشتاور ساعتگرد رو مثبت میگیرم، گشتاور پاس ساعتگرد رو هم منفی میگیرم. خب حول نقطه S گشتاور بگیریم. قبل از اینکه حول نقطه S گشتاور بگیریم برم من فاصله ها رو پیدا بکنم. ببین فاصله نیروی 35 تایی رو از ابتدای تایر داریم که 70 میلیمتر بود. فاصله S رو تا ابتدای تایر برم، تا وسط تایر برم پیدا بکنم. فاصله S تا وسط تایر، خب S اینجا هست، تا وسط تایر میخوایم. خب کلش رو داریم 750 تا 500 تا اگر ازش کم کنیم میشود 250. پس این فاصله هست 250. خب فاصله نقطه A رو هم تا اول تایر پیدا کنیم. فاصله نقطه A رو اگه بخوایم پیدا کنیم تا اول تایر، این فاصله رو چون متقارن هست داریم 400 تا و یه 750 تا باید بهش اضافه کنیم میشود 1150 تا. پس این فاصله هم 1150 میلیمتر هست. خب حالا بریم سراغ گشتاورگیری خودمون. سیگما M حول نقطه S برابر با 0. خب چی داریم؟ ما یک گشتاور P داریم که حول S به صورت پاد ساعتگرد گشتاور ایجاد میکنه. پس می‌نویسم منهای با P رو دارم 6.5 کیلو نیوتن یا 6500 ضرب در فاصلش تا نقطه S هست 250 تا ضرب در 250. دیگه چی داریم؟ یه نیروی 35 ضرب در 9.8 داریم که گشتاور ساعتگرد ایجاد میکنه. پس منهای 35 ضرب در 9.8 ضرب در فاصلش چقدر هست؟ این فاصله رو من میخوام، یه فاصله 250 تایی دارم و یه فاصله 70 تایی دارم که میتونم ازش کم بکنم و این فاصله رو به دست بیارم. 250 منهای 70 میشه 180 میلیمتر. پس این فاصله 180 است. پس ضرب در 180. خب علامتش هم ساعتگرد قرار شد بذارم چون به صورت ساعتگرد داره حرکت میکنه مثبت. خب این هم مال نیروی 35 تایی. دیگه چی داریم؟ یه نیروی A هم داریم. A هم حول S به صورت پاد ساعتگرد گشتاور ایجاد میکنه. پس منهای A ضرب در فاصلش تا S. خب فاصلش تا S چقدر هست؟ ما 1150 تایی داریم و بایستی یه 250 تا ازش کم بکنیم. 1150 منهای 250 میشود 900. پس A هم فاصلش تا S میشه 900 تا. دیگه نیروی دیگه نداریم مساوی با 0. خود نیروی Fs هم که از این نقطه میگذره. خب میتونم از این رابطه مقدار نیروی A رو محاسبه کنم. مقدار نیروی A میشود 6500 ضرب در 250 منهای 35 ضرب در 9.8 ضرب در 180 تقسیم بر 900. مقدار نیروی A میشه منهای 1.74 منهای 1.74 کیلو نیوتن. علامت منفی نشون دهنده اینه که جهت A رو ما
معکوس گرفتیم، جهت آ بایستی رو به بالا باشه، ولی از لحاظ مقدار آ میشه 1 + 74 کیلو نیوتن.